بلا عجیب است و خونه های ما در اینجا باید ریخته شود. بذار از امروز برای تعریف کنم ببینم چه اوضاعی امروز. خب میخوان پیاده شهر، میخوان محمل ها رو پیاده کنن، میخوان اسکان بدن چادرها رو و به نحوی زینب جاش معلوم بشه، رباب جاش معلوم بشه، خانواده ها اسکان پیدا کنن. ها برادر، ها خواهرم، ها بیبی زینب بر بالای شتر نشسته با اون عزتش، با اون افتخارش، بر بالای شتر نشسته نگاه میکنه به برادرش حسین. حسین جان چطور بیایی پایین؟ یک باره حسین اشاره میکنه به خواهر، عباسم زانو بزن، علی جان دست عزیزمون رو بگیر، که زینب میخواد در کرب و بلا پیاده شه. چقدر زینب با عزت داره پیاده میشه، چقدر زینب با افتخار داره پیاده میشه. زینب رو پیادش میکنه، اما 10 روز بعد دوباره زینب بیخواهد سوار شود. نگاهی میکنن به یمینش، به یسارش، به هر جا نگاه میکنن دیگر اون چشمان نافذ حسین را نمیبینن، دیگر زانوان ستبر عباس و بازوان ستبر علی اکبر را نمیبینن. خدایا چگونه سوار شوم در حالی که زنجیر به دست و به پا دارم؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. اللهم انا نسألك و ندعوك باسمك العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم بدماء شهدائنا. یا الله یا الله یا الله لا یا الله یا الله یا الله. خدایا این قلیل عزاداری ها را، این قلیل عشق ها را، این قلیل ماتم ها را از ما به احسن وجه قبول بفرما. خدایا فاطمه زهرا سلام الله علیها را راضی از این عزاداری قرار بده. خدایا شفیع ما را فاطمه زهرا و پدرش و شوهرش و فرزندانش برای ما قرار بده. عاقبت امور ما ختم به خیر قرار بده. سبک زندگی علوی و حسینی را اون طوری که تو میپسندی بتوانیم زندگی کنیم، تا اون طور که تو میپسندی از این دنیا برویم. خداوندا مرضای ما را شفای عاجل عنایت بفرما. خدایا این بیماری منحوس را رفع و دفع از جامعه جهانی بفرما. خداوندا بارالله چشمان ما را به وجود نازنین حضرت ارباب امام زمان سلام الله علیه هرچه زودتر روشن و منور بفرما، به برکت صلوات بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. آقا ببخشید ما دیگه اتصال آقای علیزاده خیلی ببخشید دوستان، ببخشید ببخشید دیگه آقای ربانی امر کرد و ما مجبور شدیم